علیکم و رحمت الله. بسم الله الرحمن الرحیم. ولا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. بیا که قصر عمل سخت سست بنیاد است. عمل با همزه معنی آرزو. بیا که قصر عمل سخت سست بنیاد است. بیار باده که بنیاد عمر برباد است. غلام همت آنم که زیر چرخ کبود، ز هر چه رنگ تعلق پذیرد آزاد است. تو ای بلند نظر شاه باز سدره نشین، نشیمن تو نه این کنج محنت آباد است. خطاب انسان، ارزش تو این نیست که در این زمین در این دنیا خلاصه بشی. تو ای بلند نظر شاه باز سدره نشین، نشیمن تو نه این کنج محنت آباد است. تو راز کنگره عرش میزنند صفیر، ندانمت که در این دامگه چه افتاده است. جایگاه تو عرش الهیه، چرا گرفتار این دنیا شدی؟ چرا خودتو گرفتار این زمین کردی؟ نصیحتی کنمت یادگیر و در عمل آر، که این حدیث ز پیر طریقتم یاد است. غم جهان مخور و پند من مبر از یاد، که این لطیفه عشقم ز رهروی یاد است. مجو درستی عهد از جهان سست نهاد، مجو درستی عهد از جهان سست نهاد، که این عجوز عروس هزار داماد است. نشان عهد و وفا نیست در تبسم گل، بنال بلبل بیدل که جای فریاد است. تأکیدی که قرآن کریم زیاد داره و در سخن عرفا شما زیاد این رو میبینید: دل نبستن به دنیا و خود رو گرفتار دنیا نکردن. قرآن کریم از یه طرف میفرماید که در مورد مؤمنین، در مورد کسانی که مورد پذیرش خداوند هستند، مورد پسند خداوند زندگی میکنند، میفرماید والذین هم عن اللغو معرضون. کسانی هستند که از امور لغو، امور بیهوده، اینا اعراض میکنند. عمرشون رو صرف کارهای بیهوده نمی کنند. عمرشون رو صرف کار غیر ارزشمند نمی کنند. خودشون سرگرم لغو، امور بیهوده، امور عبث نمی کنند. این یه نشانه فرد مؤمن. از اون طرف قرآن کریم میفرماد انما الحیات الدنیا لعب و لهو. تمام زندگی دنیا لهو و لعب، لغوه، پوچه، بیهوده است. یه جا فرمود که مؤمن وقت خودش رو صرف امور بیهوده نمیکنه. یه جا دیگه میفرماید که همه زندگی دنیا بیهوده است، بازیچه است. نتیجه این دوتا چی میشه؟ این که انسان مؤمن خودش رو، زندگی خودش رو، وقت خودش رو، عمر خودش رو صرف دنیا نباید بکنه. از اموریه که انسان ارزش این رو نداره که انسان به او بپردازه. خب در مورد مسائل مختلف میبینیم قرآن کریم یا امر کرده یا برحذر داشته. به مقدار اهمیتش، اون مقدار که تکرار کرده باشه یک مسئله رو قرآن کریم، این نشون دهنده اهمیتشه، یا در عمل کردن یا در
عمل نکردن، در مورد دنیا و پرهیز از دنیا و گرفتار دنیا نشدن و خود رو سرگرم به دنیا نکردن از مواردیه که قرآن کریم مکرراً این مسئله رو به انسان یادآوری میکنه. یعنی اهمیت بالای این مسئله داره. قرآن کریم راجع به دنیا میفرماد دنیا لهو و لعبه، دنیا بازیچه است. خیلی وقتا کسی وقتی معتاد به یک بازی میشه، اون بازیه که بر او سوار میشه، او نیست که با بازی سرگرم میشه، بلکه بازی او رو داره مدیریت میکنه. خب این معتادا رو شما دیدید، کسانی که به مواد مخدر معتاد میشه دیگه نمیتونه این مواد رو ترک بکنه، اون مواد بر او سواره. ابتدای کار برای تفریح، برای آرامش، برای اینکه از فشار روحی دور بشه، خدای نکرده به سمت مواد مخدر کشیده میشه، ولی بعد یه مدتی دیگه مواد مخدر سوار او شده، دیگه او نمیتونه، بحث خسته شدن و بحث آرامش و بحث اینا دیگه نیست، دیگه نمیتونه خودش رو از این مواد دور بکنه. این میشه اعتیاد. و خیلی وقتا اموری مثل زرق و برق مادی دنیا، مثل مقام و جاه و موقعیت، مسائل مالی، مسائل حتی علمی، خیلی وقتا انسان معتاد به اون میشه و این بده و این درست نیست. انسان هست که باید اینها رو به کار بگیره، اینها باید در اختیار انسان باشند، نه اینکه اینها سوار بر انسان بشند و اونها در واقع مدیریت بکنند کار رو. یه چیزی که همه ما تجربه کردیم، وقتی آدم تشنش میشه آب میخوره. اگه این آب گوارایی باشه، آدم یه لیوان آب میخوره، کمتر بیشتر تشنگیش برطرف میشه، دیگه نیازی به آب نداره. معلومه این آب مناسب با نیاز انسان بوده و نیاز انسان رو برطرف کرده و انسان دیگه بعدش سیراب میشه، دیگه نیازی به آب نداره. اما اگر آب شور باشه، آدم هرچی بیشتر آب میخوره تشنه تر میشه. یعنی معلومه این آب نیاز آدم نبوده، نیاز رو برطرف نکرده، بلکه نیاز رو بیشتر کرده. این یه تجربه خوبیه که همه ما ممکنه داشته باشیم یا برامون قابل فهمه، قابل لمسه، که اون چیزی که نیاز انسان رو برطرف نمی کنه بلکه انسان رو بیشتر نیازمنده به خودش میکنه، معلومه او چیزی نبوده که واقعا نیاز آدم رو باید با او جواب داد. و الا اگر که واقعا نیاز آدم به او بود که برطرف میشد، برآورده میشد، مثل آب گوارا و شیرین. در تعبیر ائمه علیهم السلام هست که دنیا رو به آب شور تشبیه کردند. روایت از امام کاظم علیه السلام نقل شده که فرمودند مثل الدنیا مثل ماء البحر، دنیا مثل آب دریا میمونه. آب دریا که شوره دیگه. در این روایت که از امام کاظم علیه السلام نقل شده فرمودند دنیا مثل آب دریا میمونه. مثل الدنیا مثل ماء البحر کلما شرب منه العطشان ازداد عطشا حتی یقتله. آدم تشنه اگه آب دریا بخوره تشنه تر میشه، دوباره آب میخوره باز تشنه تر میشه، باز آب میخوره باز اینقدر این تکرار میشه تا بالاخره میکشدش. مرض تشنگی یکی از مریضی هاییه که تا اگه مداوا نشه انسان رو به قتل میرسونه، چون هی آب میخوره باز تشنه تر میشه، باز آب میخوره باز تشنه تر میشه، حتی به تعبیر روایت حتی یقتله، تا اون رو به قتل میرسونه، اون رو میکشه. دنیا هم اینطوریه. اگر کسی بیفته دنبال دنیا طلبی، دنبال ثروت، دنبال موقعیت، دنبال این، پایان نداره، انتها نداره. یه عبارت معروفی هست که حتی عده‌ای معتقد شدن که این شاید جزو قرآن هم بوده.
خیلی مشهوره، لو کان لابن آدم وادیان من مال. آدمیزاد اینطوریه که اگه دو صحرا پر از مال داشته باشه، صحرای بزرگ پر از ثروت، پر از مال، لو کان لابن آدم وادیان من مال لابتغی ثالثا، یه صحرای سومی هم میخواد. دو صحرا پر از مال داشته باشه، چشمش دنبال یه صحرای سومیه. ولا یملأ جوف ابن آدم الا التراب. به قول سعدی میگه چشم تنگ مرد دنیا دوست را یا قناعت پر کند یا خاک گور. اگه شخص قناعت در خودش نداشته باشه نسبت به دنیا پایان نداره، تا دم مرگ هم دنیا طلبیش ادامه خواهد داشت. چشم تنگ مرد دنیا دوست را یا قناعت پر کند یا خاک گور. اینه که دنیا طلبی، اگر کسی افتاد در معرض دنیا طلبی قرار گرفت و رفت به دنبال به دست آوردن امور دنیوی، حد یقف نداره. باید یه جا آدم خودش رو کنترل بکنه، باید آدم یه جا خودش رو نگه داره، به خودش دستور توقف بده. و الا اگر رفت تا اون جایی خواهد رفت که هیچ چیزی دیگه جلودارش نیست. یه فردی بود، آدم خوبی هم بود، از دنیا رفته، خدا انشالله او رو مورد رحمت و مغفرت قرار بده. کسی بود که اهل نماز بود، اهل مسجد بود، در تهران زندگی میکرد، توی صفوف نماز جمعه هم همیشه حضور داشت. آدم ثروتمند، تاجر، بازاری و متدین، معتقد. ولی این مشکل رو داشت. فرزندش میگفت پدر من اگر پای پول باشه دیگه هیچی نمیتونه جلوشو بگیره، دیگه اصلا این که حالا این حقش هست حقش نیست، مال کسی داره از بین میره. تو معامله هایی که میکنه اگر پای پول باشه دیگه هیچی جلودارش نیست. چون توی معامله ای که داشت اون طرف مقابل اومده بود و مطرح میکرد که خب حق من داره از بین میره، و واقعا هم شاید حق با او بود. فرزندش آدم منصفیه، الانم زنده است. ایشون گفت پدر من این عیبو داره، آدم متدین، اهل نماز، اهل مسجد، ولی اگه پای پول باشه دیگه هیچی حق مردم و فلان جلودارش نیست. آدم به اینجا میرسه. اگه رفت دنبال دنیا به اینجا میرسه. اهل عبادت، اهل نماز، اهل مسجد، اهل روزه است، ولی وقتی پای پول، پای ثروت به میان آمد دیگه هیچی جلودارش نیست. اینجاست که آدم خودش باید جلو خودشو بگیره. آدم باید خودشو کنترل بکنه. خب آخه آدم میخواد چی کار؟ اگه شما بر فرض 100 سال زنده باشی، کسی برای 100 سال ثروت فراهم کرده باشه که بتونه تا 100 سالگی راحت زندگی بکنه، آیا دیگه متوقف میکنه کارشو؟ آیا میگه من دیگه به اندازه نیاز 100 سالم دیگه دارم؟ هیچ وقت این کارو معمولا نمیکنند انسان ها. کمتر کسی رو میشه سراغ داشت. باز من یک فردی رو که زنده است، من در تهران ایشون رو سراغ دارم، انسان شریفیه، منم چند بار با ایشون دیدار داشتم. بازاری قدیمی، پیرمردی الان. ایشون دیگه کار نمیکنه. میگه من بچه‌هام که رفتن سر خونه زندگیشون، خودم هم تا وقتی که بمیرم دارم که بخورم. دیگه اصلا نمیره کار بکنه. نه از روی تنبلی، از روی اینکه الان وضع بازار وضع مساعدی نیست و انسان پول حلال به سختی میتونه توش به دست بیاره. تعبیری که او داره، من نمیخوام بگم درست یا نه، ولی نشسته تو خونه میگه من تا وقتی که بمیرم دارم که بخورم، پس دیگه میخوام چی کار؟ این میشه فردی که دنیا رو برای نیاز خودش میخواد، نه برای دنیا. در حالی که اکثرا انسان‌ها این چنین نمیشن. در یکی از نامه‌های امیرالمؤمنین هست که حضرت میفرمایند فإن الدنیا مشغلة عن غیرها. دنیا انسان رو از غیر خودش دیگه سرگرم میکنه و انسان رو دور میکنه.
اونقدر سرگرم خودش میکنه که دیگه انسان به غیر دنیا نمیتونه فکر بکنه، نمیتونه بیاندیشه، نمیتونه به چیزی غیر از دنیا فکر بکنه. ان الدنیا مشغلة عن غیرها ولم یصب صاحبها منها شیئا الا فتحت له حرصا علیها. آدم دنیا زده سیر نمیشه، به هر چیزی از دنیا که برسه باز تشنگیش بیشتر میشه، حرصش بیشتر میشه. هر مقدار که ثروتش بیشتر بشه حرصش بیشتر میشه و ثروت بیشتری میخواد. این میشه دنیا طلبی. و بعد حضرت در ادامه اینطور که در نهج البلاغهشون نقل شده میفرمایند که و من وراء مصیبت اینه 60 سال 70 سال کمتر بیشتر شخص زحمت کشیده، تلاش کرده، ثروت جمع‌آوری کرده، مال و باغ و فلان، و بعد یه دفعه باید ول کنه بره. و من وراء ذلک فراق ما جمع و نقض ما ابرم. یه دفعه باید همه این ثروت و همه این مالی که عمرش رو برای به دست آوردن او صرف کرده دیگه، فرد دنیا زده، هدف دیگری که نداشته، که هدفش همین دنیا بوده، هدفش همین ثروت بوده، هدفش همین اموال بوده، یه دفعه در یه لحظه ناگهان بانگی برآمد خواجه مرد. در یه لحظه باید همه رو رها کنه بره. این مصیبت بزرگیه. بعد حضرت طبق این سخن در ادامه میفرمایند که ولو اعتبرت به ما مضی حفظت ما بقی. اگر نسبت به این موارد در واقع توجه داشت میتونست برای خودش چیزی رو حفظ بکنه، میتونست برای خودش باری رو برداره، میتونست برای خودش ثمره ای رو داشته باشه، زاد و توشه‌ای برای خودش تهیه بکنه. خب این یکی از بزرگترین مشکلاتیه که انسان باش مواجهه. در روایت هست که حب الدنیا رأس کل خطیئه. دنیا طلبی و علاقه به دنیا در سرمنشأ تمام خطاهای انسان دنیا طلبیه. اگر انسان حب دنیا رو از جان خودش بیرون بکنه، برای دنیا تلاش نکنه، بسیاری از گناهان، بسیاری از خطاها از بین میره و کنار گذاشته میشه. خب در قرآن ما مکرر این موارد رو میبینیم که از تکاسر، الهاکم التکاسر، به عنوانی که مذمتی، این تکاسر و این افزون طلبی و این زیاد طلبی که به دنیا، مسائل دنیا برمیگرده. ممکنه در مال باشه که گفتیم هر چی ثروتش افزون تر میشه تشنگیش بیشتر میشه. فقط هم مختص به مال نیست. کسی ممکنه دنبال مقام باشه، دنبال اعتبار اجتماعی باشه، ممکنه دنبال جاه باشه. باز در سخن معصومین هست که آخر ما یخرج من قلوب الصدیقین حب الجاه. یعنی جاه طلبی، دنبال موقعیت اجتماعی بودن، دنبال مقام بودن، دنبال اعتبار بودن، این از پول خیلی وقتا بیشتر فرد رو به خودش معتاد میکنه. گاهی از اوقات علمه، فرد دنبال تکاسر در علمه، افزون طلبی در علمه. امیرالمومنین یه سخن زیبایی دارند که معروف در نهج البلاغه هم هست، معروف به خطبه کمیله، که من هر سال به همین رفقایی که در حوزه علمی هامبورگ مشغول تحصیل طلبگی هستند، هر سال میگم یه دور اول سال اینو باید بخونیم. اونجا امیرالمومنین میفرمایند که کمیل میگه حضرت دست منو گرفت از شهر برد بیرون. کمیل ابن زیاد، همی که ما دعای کمیل رو از او داریم، از اصحاب سر امیرالمؤمنینه. کمیل نقل میکنه در نهج البلاغه که یه شب امیرالمؤمنین دست منو گرفت و منو برد به بیرون شهر. معلومه که یه چیزی میخواد حضرت به کمیل بگه که
ویژه است، جزو اسراره، جزو رموزه و باید برن در بیابان این مطلب رو مطرح بکنن. کمیل میگه وقتی ما به بیابان رسیدیم، بعد اونجا مقدماتی و حضرت فرمود و اینها، بعد حضرت فرمود انها هنا لعلما جما و اشار به یده الی صدره. کمیل میگه حضرت فرمود در این سینه من علوم زیادی نهفته است. انها هنا لعلما جما لو اصبت له حمله. ای کاش من کسانی رو پیدا میکردم که لیاقت این رو داشته باشند که حامل این علوم من باشند. لو اصبت له حمله. بعد حضرت میفرماید بلا اصبت لقنا غیر مأمون علیه. چند دسته رو حضرت نام میبره. بله افرادی هستند میاند اظهار آمادگی میکنند، میگن ما آماده ایم که این علوم اهل بیت رو بگیریم و برای نسل‌های بعد منتقل بکنیم، اما اینا عده‌شون دنبال دنیاند، عده‌شون دنبال شهوتند، عده‌شون اینا اهلش نیستند. یکی از مواردی که حضرت نقل میکند تو اینجا میفرماید بعضی از گروه هستند که این چنینند و به درد نمیخورند. میفرماید او مغرما بالجمع والادخار. کسانی هستند که اینا شیفته اینند که فقط علم ذخیره بکنند. مغرما بالجمع والادخار. فقط دنبال اینند که علامه بشن، دنبال اینند که حالا به قول امروزی در کتاب گینس ثبت بشه اسمشون که اینا چقدر علم دارند. این تکاسره. علمی و انسان ارزشمنده که بداند که نافع باشه. اینی که نعوذ بالله من علم لا ینفع. علمی که نفع نداشته باشه چرا انسان عمرش رو صرف بکنه؟ علم خیلی خوبه، تا آخر عمر علم باید انسان بیاموزه. من المهد الی اللحد انسان باید علم بیاموزه. اما چه علمی؟ علمی که به درد جامعه بخوره، علمی که خود انسان رو تعالی بده، علمی که برای جامعه مفید باشه، علمی که نافع باشه. و الا علم غیر نافع فقط اسمش این باشه که این شخص چقدر عالم هست و چقدر مثلا علوم فراوانی دارد. و بنابراین تکاسر یکی از مظاهر دنیا طلبیه. ممکنه در پول باشه، ممکنه در زرق و برق دنیا باشه، ممکنه در جاه و موقعیت و اعتبار اجتماعی باشه، ممکنه در علم باشه. تکاسر در هر زمینه‌ای مظهر دنیا طلبیه و انسان رو مانع از پیشرفت و تعالی روح انسان میشه. امیدواریم خداوند به برکت این شبها و این روزهای از ماه مبارک رمضان که دیگه چیزی از او هم باقی نمانده، به همه ما توفیق بدهد که از دنیا بهره کافی رو ببریم. چون دنیا آن دو جور دنیا داریم، دنیایی که ممدوحه و دنیایی که مذمومه. دنیا همونطور که وسیله شیطان برای فریب دادن انسانه، از اون برم از دنیا متجر و اولیاء الله و مسجد و احباء الله. دنیا محل تجارت اولیاء خداونده که با او بهشت رو بخرند، عمرشون رو بدند، عمرشون رو هزینه بکنند، در مقابل رضوان الهی رو به دست بیارند. پس دنیا همش مذموم نیست، دنیای ممدوح هم داریم و امیدواریم خداوند به ما توفیق بدهد که از دنیای ممدوح بهره مند باشیم. و السلام علیکم و رحمت الله.